توی تلاش قبلی که برای ریمپ انگلیسیش کردیم شکست خوردیم، ولی توی این تلاش میخوایم اون اشتباهات گذشته‌مون رو جبران کنیم. و الان امروز از دوباره میخوام برم پیش علیرضا ریمپش کنیم با هارد کاتاف از این 206 بگیریم و ما به شب میخوریم و آتیشش قشنگ پیداه. چی بهتره؟ از کاری که میکنی همین الان ویدیو رو لایکش کن، اگه چنل من نداری همین الان سابسکرایبش کن، زنگوله‌شو فعال کن تا آخر ویدیو بیا. ما اشتباه کردیم، ما باید میومدیم روی پل. از رو پل اومدنم میخوای برات فیلم بگیرم؟ یه لوله خروجی برای واید بنده، یه دونه چیز هم داره. این چیه؟ سنسور اکسیژن میزنی که بعد با این بتونی تنظیمش کنی. اینم رخ ماشین منه، اینم زیرش دفیوزرش. فیلمای این همه توی چنلم هست، 0 تا 100ش. بیا همه رو ببین. این همه قسمتاش، همه چیزایی که توی ماشین اضافه کردم و فیلماش توی چنلم هست، میتونی ببینی. حتی این چراغا، اون برچسبا، همه چی، مکش، موتور، ریمپ، همه چی. خب ما اومدیم توی مغازه و چه استیکرای قشنگی. ببین بچه‌ها رادیو رو از اینجا باید خاموش کنید. 3 قسمت من اونجا خاموشش کردم. خب باید سنسور اکسیژن دومو در بیاریم. آره سنسور اکسیژن دومو باید در بیاریم، بذاریم جا سنسور اکسیژن سوم. هار این چیه؟ چقدر خوشگله. یه دونه از اینا بده، میخوام بذارم رو ماشین. علیرضا رفته اون پایین که سینی زیرو باز کنه که دسترسی پیدا کنه. چیه سوکت خودشه؟ چیه؟ بیا این چیز سنسوره، سنسور دومه. در آورده. بقیه‌اش میریم توی ماشین. خب الان می‌خوایم چیکار کنیم؟ الان می‌خوایم سنسور دومش هست. با نرم افزار باید حذف کنیم که اونجا خطا اندازه. این قضیه هارد کاتاف من اصلا اطلاعاتی در موردش ندارم و هیچی نمیدونم. میریم جلو و یاد میگیریم همون با هم دیگه. از اون ور یه سری سیم هی داره میاد. یه عالمه سیم نه الان بذار فعلا می‌خوایم فایل ماشین رو بکنیم. طول می‌کشه. بس شدن تایپ سی و فلش. آره اینا رو با پرینتر درست کردم. پرینتر سوادی هم داریم. این هیدروگرافی هم زدم، آموزشش هست. همه چی اینجا آموزش سردندونه نصب کردن هم هست. تنها جایی که صفحه لپتاپ خوب پیدا همین تو شب. الان داریم چیکار می‌کنیم؟ فایل ماشین الان داریم می‌خونیم که سنسور دوم اکسیژن هم حذف کنیم. سنسور دوم خاموش کردی؟ سنسور دوم حذفش کردیم. خب چی نوشته؟ شکسام قسمت کالیبراسیون با موفقیت اصلاح شد. چطور ممکنه؟ سنسور واید بند رو بس کنیم و بریم تست کنیم. سویچ رو بسته و دوباره باز کنیم. اون یارو بود با اتوبوس اینجوری دنده میداد. بلبلی میزنه. چه صدایی میده؟ الان چیکارش کردی؟ الان فایل ما رفتیم روش، سنسور دوم اکسیژن هم حذف کردیم. خب بریم تست کنیم، واید بند رو بس کنیم، ماشین رو تنظیمش کنیم. ریمپ یه بار قبلا زده بودن، دوباره می‌خوایم بزنیم. چون قطعا هر کاری که می‌خوای روی ماشین بکنی یه بار دیگه باید همه این تنظیمات رو با هم بریزی براش. سنسور وایت بندی که خدا تومن پولشه. این خدا تومن 14 15 میلیون پول این. الان چی به ما نشون میده؟ گفت اکسیژن نسبت سوخت به هوا. پدر گرامی کمک دارن میکنن. با این ما نسبت سوخت به هوا رو بهمون نشون میده. اینوری من گرفتم. او یه اتفاقایی افتاد. شناسایی میکنه یا داره کار میکنه. یه اتفاقایی افتاد. واو چه خفنه. عددشو بگو بهمون اگه میشه. گفت کالیبره باید بشه اول. ما داریم خارج میشیم، ما داریم خروج میکنیم. توی دوره بالا بود که سوخت زیاده. آره باید 12 واسه شد رفت. ترافیک شد، سبز شد. چطور میتونی سبز بشه حس پیست درگ به دست نده؟ یه سری اطلاعات داره بازم اونجا میره. چی شد؟ همونجوری که میفرمایند سوخت رو باید از 5000 تا 6000 دور انگار باید تغییر بدیم. این میخوره به این، که میخوریم به چیز، میخوره به اون دستگاه ریمپ، نمیدونم چیه و میایم اینجا. تمام مدت این سیما از این درزه اومده بود، از اینجا اومده بود تو. اوکی. چسباییه که زدم اینا رو امروز چسبوندم، خیلی خفنه. میتونید بگیرید برید توی صفحه اینستاگرام یا اگه میخواید بنیامین آندرلاین کد داتایا رو سرچ کنید. خب ما نسبت سوخت رو یه خورده کم و زیاد کم کردیم. آره دوباره اینجا باید چک کنیم و ببینیم. اگه بخواید ببینید این از کجا این پارامترها رو میگیره، ما توی اینجا یه سنسوری باز کردیم دیگه. درسته این سنسور است که اینجاست. این یه باتری رفته که حالا برای برق مجموعه است من نمیدونم، ولی در کل اون سوکت کیلومتری که اونجا داشتیم نگاش میکردیم اینه که وصل شده به سنسور دوم اکسیژن ما. و اطلاعات لحظه‌ای رو ما میتونیم ببینیم که توی کار تنظیمش کنیم. اون اطلاعات رو دیاگ هم و ای سی یو هم میتونیم از اون هم میتونیم بگیریم، ولی روی اون دستگاه که باشه علاوه بر اون پارامترهای دیگه و لحظه‌ای میتونیم بگیریم. اونجا یه دونه پمپ گاز سی ان جی، من یه زمانی با 405 میلیون اونجا گاز میزدم. یه دونه فایل میریزه. الان این سوخت هوا رو داره میگه. الان خیلی اوکی. بریم تو کشم. جی دی ام سواریم. نگاه کن لپتاپ اینجا سوپرا پزو 450. ببین توی دورای مختلف داره میبینه ها که چه جوریه داستانش.
آره رو کاتاپش هم باید ببینه که ببینی چه عددی میندازه نسبت سوخت و هوا همه رو تنظیم کنه. الان این اوکی شد. خب حالا اینو که ما الان این اوکی کردیم باید چیکار کنیم؟ چند تا باید جرقه باید بدیم و بریم برای هرمله بعدی. اوه صفا باشه ماشین چند تا میره؟ هنوز به قسمت جرقه‌اش نرسیدیم. خیلی خفنه حال میده حاجی. 206 تیپ 2 یه موتور اونجاست بکنم نور بالا کن. دنده 430 تا تیپ 2 با یه دونه فایل اوکی میشه. این کارش درسته. 500 بار تبلیغش کردم. من اطلاعاتش توی دیسکریپشن هست توی شهر گلپایگانه. خب ما الان اومدیم اینجا توی یه روستایی هستیم و الان می‌خوایم جرقه رو توی این روستا تنظیم کنیم. خب ما اومدیم توی این سایت برای آردی هم انجام دادیم. شاید باورتون نشه ولی ما آردی رو هم ریمپ کردیم. توی این سایت یه سری اطلاعات میتونیم بگیریم. چیکار کنیم؟ چی بود این سایت؟ ریمپ انجام بدیم. الان می‌خوایم چند تا باید ریمپ آنلاین انجام میدی و فایلشو آنلاین بهت میده، میزنی توی ECU و اون چیزی که می‌خوای میگی. تو اشتراک اینو خریدی آره؟ اشتراک این سایت‌ها خریدنیه. ما هم سایت داریم اشتراک می‌گیریم. ببین 2 میلیون تبلیغ میتونم برات انجام بدم تو این ویدیو. سوراخی نیست که انگشت نکردیم توی اینترنت میخواد. اینترنت بدبخت فیلتر شکن قطع شده روستا. اصلا یه وضعی گیر افتادیم. یا خدا اینجا رو ببین اومدیم کجا؟ سر سرعتگیرم وایس این سرعتگیره. واه بنیامین بی یوتیوب صفا باشه. خب این اون سایت از بالا اومد جدول جرقه رو از 2000 به بعد اونجا نمیشه 2200 به بعد می‌خوایم درستش کنیم و ارتقاش بدیم. از اینجاش به بعد یه سری فرمولایی که خودشون بلدن بزنن اونا رو داره وارد میکنه. حالا بر حسب تجربه یا علمشو داشته داره اینا رو انجام میده. الان اینها اینجا تغییرات انجام شد. حالا دیگه خروجی باید بگیریم ازش دیگه درسته؟ آره الان برای این ECU برای این تشکیلات و اون اطلاعاتی که ما داشتیم یه خروجی میگیریم. این خروجی رو دوباره میزنیم به ECU ماشین. خلاصی سینگازت چک کنم ببینم سینگازت خلاصی هست. فکر نکنم آخرین بار خودم اوکیش کردم ولی آره یه چک بکن چون ماشین خیلی دست تعمیر میشه. آره این سیما برای چیه؟ اینا چه خبرن هست؟ علی یا حسین قطع کنیم. دیگه کلا دیگه کاری وای نداریم دیگه. سنسورا رو هم باز می‌کنیم الان. اوکی فهمیدم. الان بعد این پورتر رو بزنیم که فایل دوباره نصب بشه. دوباره نصب نشه. هنوز نصبش نکردیم. الان می‌خوایم این کارو بکنیم. الان ECU ما با این اطلاعات جدید قرار کار کنه و موتور رو روشن نگه داره. توی این هرمله ما اون چیزا رو سنسورا رو باید جدا کنیم چون دیگه کارمون باهاش تموم شد. برقش هم خودش میگیره دیگه. برق جدا داره که بگیره. اون یکی اطلاعات واریز شد. الان بعد ماشین یه بار سوئیچشو باز و بس کنیم. وسایلمون رو جمع کنیم اینم بکشیم و بریم یه تست دیگه بگیریم. به گفته خود ریمپ کننده فایل وایت بند الان اوکی شد. کاری که الان ما میخوایم بکنیم اینه که بریم مغازه و بک فایرشو درست کنیم و الان شبه. بک فایر خوب نمایش داده میشه ولی متاسفانه گوپروم شکست پایشو ولی باید برم با پرینتر درست کنم که اینو بذاریم سر اگزوست. ما بالاخره رسیدیم. چطور ممکنه؟ ما دوباره برگشتیم به مغازه. یکی چیه این سنسور اوله؟ نه این سنسور اول که اینه خودته. اوکی اینو باید ببندیم سر جاش. یه چیز خفن میخوام توی ماشین خودم بهتون نشون بدم. اگه منو بشناسی این بی لوگوی منه دیگه درسته؟ حالا اینجا رو نگاه کن. یه دونه بی اینجا داریم روی دست موتور 206. خب یه دونه هدرز رو از نزدیک بهتون نشون. چقدر سنگینه تمام استیله و توی اونجاها چرا این توش استیل نیست؟ انگار توش آهنه. آبکاریه. انگار آبکاریه. واقعا بحث مهمیه. چی گفتی چی شده؟ سینگازش خیلی خلاصی داره. خلاصی داشت سینگازش. یعنی یکم خلاصی داشت. قطعاً با یه مهره دست مکانیک درست میشه. مگه امکان داره درست نشه؟ رد نمیشه اون منگولش از مهره. این سپره دیگه داره فرسوده میشه. نگاه این رفت الان تو پام. سپر دستساز اینم ویدیوش هست تو یوتیوب. هر کس بیشتر از این پیچ و مهره داشته باشه یعنی سابقهش توی مکانیکی و تعمیرکاری بیشتره. نگاه کن الان از برج فرمان گفتن یکی اینجا هست دو تا هم اونجا همینه که هست. حالا مثلا توی شغل من هر چی میکروفون خراب و دوربین خراب و پایه شکسته داشته باشی یعنی مثلا سابقه بیشتر بوده. آره که اون تلفات گوپرو رو هم الان امروز دادیم. بعد بریم با پرینتر درستش کنیم. کار تیمی. خودت وارد کردی. این اوکی شد. بعد خلاصیش این بود که ما این سیما رو فشار بدیم لغو. توضیحات مختصر باید روشن کنیم. و می‌بینید که ماشین داره گاز می‌خوره. نگاه کن در چسب با 4 سو بستن. خب ما منتظریم که در مغازه رو ببنده. کجا باید بزنیم؟ اینجوری؟ از اینجا به بعدش دیگه میریم برای بک فایر. الان تغییراتی که اتفاق افتاده یه دونه هارد کات آف بود، یه دونه بک فایر بود و دمای فن. چیز دیگه ای هست بگو؟ نه همین بریزیم تست کنیم. یه 2 تا نوشابه هم با نون اضافه هم داریم میریزیم براش. بچه‌ها یه تست بزنیم ببینیم آتش ماتیش میزنه بیرون. سرورانی که در این
پست ما رو همراهی کردن متوجه شدیم که ماشین کاتالیز داره و نمیتونیم بک فایر ازش بگیریم. بچه تست بگیریم ببینیم ماشین چجوری میکنه. ماشین خوب میکنه، ماشین الحمدلله بهتره. خیلی باحال صداش، دونه دونه میزنه. پاتو که یکم بذاری روی گاز رگباری تر ریزتر میشه. ما شکست خورده و مفلوک برگشتیم که بک فایرشو برداریم چون کاتالیز داره و به کاتالیز آسیب میرسونه. برداشتیم بک فایر برداشتیم چون که کاتالیز داشت. اما باید یا هدرز بندازیم یا کاتالیزش خالی کنیم یا درش بیایم از این کاتالیز خالی ها بندازیم. و اینکه من خسته شدم ساعت 9 شب. به انتهای پست بکنم رسیدیم و ما ناکام ماندیم از بک فایری که آتش میزند و آتش میزند و روشن کنیم این روشن میشه ماشین. باید بازوبست کنی که اطلاعات بشینه به حساب کاربر. خب این از این فقط پخو میکنه. آره نه چرا داره میزنه. نباید میزن رو 4500 معمولا این ماشین میزنه. نه اوکیه. نه اوکی نمیزنه. آره ولی خب بازم بزنن همونجوری که چیز خودش بود زد دیگه. آره دو تا زد شک افتادش. حالا تمومه. آره تمام. مثلا چیکارش کنیم اینو؟ هدرز یا تو خالی کردن اگزوز؟ کاملا دیدمش که ما سینی اون اینجا جا مونده. سینی جا موند. یه خبر بعد دیگه چیه؟ سویچ ماشین جا مونده تو سینیه. شاید تو ماشین منه. در کل اگه من بخوام منبع و اگه بخوام کاتالیز رو بردارم قطعاً کار میکنم یه دونه هدرز میندازم. حالا آیا اینکه بندازم یا نندازم اونجا رو نمیدونم. بعد فروشا پیدا کنم بگیرم ازش. شاید هم اتفاق نیفته چون ماشین من رینگ نداره در حال حاضر. حقیقتا پشیمان و سرفکنده‌ام که بازم نتونستیم بک فایر از این 206 بگیریم. برای من نشستم دارم اینجا خربوزه میخورم میخوام برم باش. در کل مرسی که تا اینجا اومدید. لایکش کنید، کامنت‌های انگلیسی و فلان. امیدوارم یا دیگه پست بعدی از این ریمپ این نگیرم یا بک فایر واقعا بخوام ازش بگیرم. خداحافظ.